مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو که در مسیر شگفت‌انگیز شعله‌های دوقلو هستی و نوری هستی بر روی این کره خاکی. درود بر تو که اسطوره عشق هستی و کارگزار نور. رویا تارخ هستم و پیشبینی سال 2025 ماه نو کریسمس و ماه ژانویه رو برای شما عزیزان دارم. قبل از اینکه بخوام این انرژی خوانی و این پیش بینی رو برای شما داشته باشم و ارائه بدم به شما عزیزان، سال نو میلادی 2025 رو بهتون تبریک میگم. از صمیم قلبم آرزو میکنم که سال 2025 سال اتحاد و سال شعله‌های دوقلو، جفت‌های روحی باشه و سال پربار صلح، عشق، آگاهی و آرامش جهانی باشه. آمین. تا انتهای ویدیو با من باشید. خب قبل از این که بخوام مطالبی رو که از سایت گرفتم برای شما عزیزان بخونم، اول میخوام از یک سری از اتفاقات و تجربیات شخصی خودم باهاتون صحبت کنم و همینطور متمرکز شم در همین لحظه و همین الان هر چیزی که بر من جاری میشه رو به شما بگم و از شهودم بهره مند شم و از این انرژی در مورد مسائلی که مربوط به شعله‌های دوقلو هست با شما صحبت کنم. اتفاق خیلی جالبی که برای من در ماه قبل افتاد این بود که کاملا به مرحله خنثی شدن و رها شدن رسیدم. کاش فقط خنثی شدن و رها شدن بود. اصلا انگار دیدید یک زبان عامیانه میگن از این ور بوم افتاد اون ور بوم. کلی حس رهایی، حسی که اصلا برای خود من کاملا عجیب بود و تمام اینا رو یه جوری احساس می کردم که به این شکل بود. زمانی که می خوابیدم و صبح که از خواب بیدار می شدم انگار یک سری چیزا درون من پاکسازی شده بود. ناگفته نماند یکی از کارهایی که انجام می دادم این بود که هر بار به شکل‌های مختلف از خدا می خواستم که توی این مسیر کمکم کنه و بارها و بارها اگر می خواستم به رهایی برسم از خدا کمک میخواستم. اگر میخواستم به مسیری برسم که حتی یک سری از خاطرات برای من فراموش بشه از خدا کمک میخواستم. یعنی هر چیزی رو که از خدا خواستم چون بهش اعتماد کرده بودم با بند وجودم همه رو برام انجام داد و این یک تجربه فوق‌العاده عالی و شگفت‌انگیز برای من بود. این حس رهایی. از طرف دیگه اتفاق دیگه‌ای که برای من افتاده بود این بود که انرژی مردانه الهی درون من سطحش بالا اومد و باز من افتادم دنبال این که فقط تمرکزم روی هدفهام باشه، هرچه بیشتر سعی کنم سطح آگاهیمو بالاتر ببرم. یک مدت اصلا حتی انرژی زنانه الهی منم که بالا اومده بود توی اون موقعیت هم سعی می کردم که روی خلاقیت خودم کار کنم. اتفاقات خیلی جالبی که افتاده بود این بود که دلم میخواست ببینم چه چیزهایی رو دلم میخواد خودم درستشون کنم. یک سری ایده ها نمیدونم میشناسم توی برنامه پینترست ایده ها رو میدیدم و همه اینا ناخودآگاه بود که دقیقاً با شوق و ذوق مثلا رفتم یک سری وسایل ها رو خریدم برای اینکه حالا یک سری از زیورآلات رو خودم با دست خودم درست کنم و لذت می بردم از کاری که می کردم. و یا اینکه حتی در کنار کارهایی که انجام میدادم برنامه‌ریزی کرده بودم که اگر بشه خب یک موقعیت شغلی دیگر رو برای خودم ایجاد کنم و دارم برنامه ریزی میکنم برای همین مسئله که توی فکر این بودم که بخوام شرایط و موقعیت زندگی خودم رو ذره ذره بالاتر ببرم. چرا؟ چون که میدونیم هر وقت که در رابطه با مباحث قانون جذب و چیزای اینجوری صحبت میکنیم ما میگیم بهش فکر میکنی، به خواستت فکر میکنی، اما کائنات و جهان هستی خودش بهت کمک میکنه و مسیر میده.
و خیلی جالب بود که دقیقاً من توی ماه دسامبر سال 2024 من همه اینا رو با بند وجودم تجربه کردم و لمسش کردم و واقعاً فهمیدم تمرکزمون رو روی هر چیزی که بذاریم کائنات و جهان هستی با همون همراهی میکنه. از طرفی چیز دیگه ای که پیش اومد و احساس میکنم و الان میخوام بهتون بگم، حس میکنم سال 2025 سالی هست که برای خیلی از شما عزیزان میتونه سال اتحاد و وصال باشه. همه اینا برمیگرده به خودمون که چه کارهایی رو داریم انجام میدیم، تا چه حد داریم روی خودمون کار میکنیم. سال 2025 سال معجزه هست. من نه یک جا نه دو جا چند جا اینو خوندم. معجزه برای شعله‌های دوقلو. اما قرار نیست که اگر میخونیم و میفهمیم که سال 2025 سال معجزه هست بخوایم خودمون رو، رشد درونی خودمون رو و این مسیر معنوی رو رها کنیم. نه، اتفاقا همه ما میدونیم در صورتی شعله های ما توی مسیر آگاهی میفتن، کارماسوزیشون زود تموم میشه و رشد میکنن و به سمت مسیر اتحاد میان که ما رشد کنیم. پس زمانی که ما متوقف میشیم شعله دوقلوی ما متوقف میشه و زمانی که ما قدم برمیداریم و ما رشد میکنیم ناخودآگاه شعله دوقلو مسیر خودش رو طی میکنه، حتی نمیدونه و نمیفهمه چرا این اتفاق داره میفته. و قبل از شروع مطالبی که آماده کردم بخوام بخونم یه خبر خیلی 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 خوب و هیجان انگیز براتون دارم. نمیدونم این خبر رو الان بهتون بدم یا آخر ویدیو. این خبر رو میذارم برای آخر ویدیو، آپدیت رو میخونم باهاتون به اشتراک میذارم. همیشه صوتی آماده میکردم و باهاتون به اشتراک میذاشتم. این دفعه دلم خواست که حضوراً مثل کتاب هایی که میخونم بخونم و با شما عزیزان دل به اشتراک بذارم. بسیار خوب. پیشبینی شعله دوقلو ژانویه 2025. سال نو مبارک. شعله های دوقلو وارد سال 2025 می شوند و فاز جدیدی آغاز می شود، زیرا انرژی های ماه گرگ ژانویه را به زمان قدرتمندی برای تجلی و تنظیم قصد تبدیل می کند. 1. شعله های دوقلو در حال ورود به سال جدید، سال نو 2025 برای شعله های دوقلو. سال 2025 آغاز سال نو تازه‌ای برای شعله دوقلوست و بسیاری نسبت به آنچه که در سال 2025 برای اتصال شعله دوقلو در نظر گرفته شده است، الهام گرفته و خوشبین خواهند بود. زمان آن فرا رسیده که گذشته را پشت سر بگذاریم و فقط آنچه را که دوست داریم و برای خود عزیز می‌دانیم به سال 2025 بیاوریم. اگرچه رها کردن گذشته همیشه آسان نیست، به خصوص زمانی که صدمات یا اشتباهات قدیمی در میان باشد، اما این بستگی به ما دارد که تصمیم بگیریم که آیا نمی‌توانیم از کنار این مسئله عبور کنیم یا آنها می توانند برای ما یک معامله ساز کامل باشند. تمرکز بر روی آنها فقط باعث می شود که حتی برای مدت طولانی تری در رکود غوطه‌ور شویم. مرحله‌ای که تا همین حد ادامه خواهد داشت تا زمانی که به آن اجازه دهیم با سود کمی برای خود یا موقعیتمان باقی می ماند. سال نو فرصتی هیجان انگیز را برای شعله های دوقلو به ارمغان می آورد تا تقریباً از نو شروع کنند. اما طبق شرایط آنها سال 2025 سالی است که شعله های دوقلو شروع به رقصیدن با ضربان طبل خود می کنند و قدرت و آزادی خود را از محدودیت سفت و سخت باز پس می گیرند. تأثیرات، قضاوت‌ها و معیارهای دیگران رسیدن به حقیقتی که در اعماق قلب و روح آنها مدفون است. 2. شعله‌های دوقلو، بازتاب، پردازش و حرکت به جلو.
شعله‌های دوقلو به تازگی وارد فاز یا چرخه کاملا جدیدی شده اند و فرصتی دیگر برای پاک کردن تخت سنگ و شروعی تازه در سال 2025 به ارمغان آوردند. اما برخی از ما ممکن است هنوز کاملا آماده نباشیم و احساس کنیم که جهان سریعتر از آنچه که میتوانیم ادامه دهیم در حال حرکت است یا میتواند سرگیجه آور شود. خوشبختانه کیهان ما را به خوبی میشناسد و به طور کامل مطلع شده است که ممکن است هنوز در حال پردازش همه چیزهایی باشیم که در طول سال گذشته آموخته ایم و تجربه کرده ایم. در سال 2024 چه اتفاقی افتاد؟ کدام بالا و پایین ها رابطه شعله دوقلوی شما را وارونه کردند یا آینده نگری شما را تغییر دادند؟ چه خبر یا اقدامی دنیای شما را به بنبست رساند و مسیر یا برنامه های شما را برای همیشه تغییر داد؟ کدام درس زمانی سخت‌ترین به نظر می رسید اما اکنون ثابت شده است که از همه با ارزش‌تر است؟ اگر به تمام اتفاقاتی که افتاده فکر کنیم می توانیم ببینیم چقدر پیشرفت کرده ایم، چقدر قدرت و شجاعت به دست آورده ایم و همه اطلاعاتی که اکنون می دانیم که قبلا نمی دانستیم همه مربوط به ما بود و ما را در مسیر تکامل قرار داد. در تمام سختی ها و آزمایش ها رشد می کنیم و برای همیشه به بالاترین و بهترین خود تبدیل می شویم. وقتی بتوانیم به گذشته نگاه کنیم و راهی را که به تازگی طی کرده ایم بپذیریم، می توانیم واقعا شروع به دیدن و تصدیق کنیم که به کجا می رویم. جهان می تواند مسیر جدیدی را پیش روی ما آغاز کند در جهت آینده ای که شما می خواهید. 3. بازگشت شعله‌های دوقلو به اصول اولیه. با ورود شعله‌های دوقلو به سال 2025 آنها ممکن است در مورد آنچه که واقعاً برای آنها مهم است فکر و درک کنند و این میتواند منجر به اشتیاق برای بازگشت به اصول اولیه یا تمایل به ساده کردن زندگی خود به طریقی شود. زندگی در چند سال اخیر بسیار پیچیده شده است. با پیشرفت مداوم، تغییر و خیزش تکنولوژی، دوران مدرن مشکلات منحصر به فرد و کشمکش‌های جدیدی را وارد رابطه شعله دوقلو می‌کند که نسل‌های دیگر قبلاً با آن روبرو نبودند. البته با این همه پیشرفت چیزهای خوبی وجود دارد، اما می‌تواند شعله‌های دوقلو را در حسرت یک زمان ساده‌تر یا حتی هوس یک حس سنت و آشنایی باقی بگذارد. در سال 2025 شعله دوقلو ممکن است تمایل عمیقی پیدا کند تا از آشفتگی‌های پیچیده دنیای مدرن با تکنولوژی پیشرفته و فوق مادی ما رهایی یابد. به جای آن تصمیم بگیرند که به قدرت‌های خود تکیه کنند و معنویت و تلاش‌های معنادار خود را کشف کنند. 4. شعله‌های دوقلو، تعیین اهداف و برنامه ریزی. سال 2025 فرصتی برای تعیین اهداف جدید، ایجاد برنامه‌ها و سازماندهی بیشتر است. وقت آن است که چشمانداز خود را برای آینده خود رسما در مرحله برنامه ریزی قرار دهید. با نوشتن چیزهایی که می‌خواهید در سال 2025 به دست آورید و تجربه کنید، در مورد آنچه می‌خواهید و به کجا می‌روید شفاف سازی کنید. حتی اگر همه آنها شامل شعله دوقلوی شما نباشند، شگفت زده می‌شوید که چقدر آسان جهان با شماست. می توانید مسیرهای خود را هماهنگ کنید، حتی اگر با هم برای آن برنامه ریزی نکرده باشید.
با نوشتن اهداف خود شانس خود را برای دستیابی به اهداف خود افزایش می دهید. سپس می توانید به راحتی هر مرحله را شکسته و ایده هایی در مورد اینکه چه اقدام یا مسیری را می توانید برای موفقیت در پیش بگیرید در میان بگذارید. انجام لیست ها، تابلوهای چشمانداز، تقویم ها، مجلات و غیره می تواند برای سازماندهی اهداف شما و متمرکز ماندن بر کارهای پیش رو مفید باشد. اما خودتان را غرق نکنید. سعی کنید آن را ساده و با اهداف روشن نگه دارید و فقط با آن سرگرم شوید. 5. 13 ژانویه 2025 ماه کامل، ماه گرگ. اولین ماه کامل سال 2025 به عنوان ماه گرگ شناخته می شود. این تصویر گرگ هایی را جمع می کند که در آسمان شب زوزه می کشند زیر یک ماه کامل زیبا و درخشان. گرگ موجودی بسیار نمادین است که با مضامین وفاداری، کار گروهی، انعطاف پذیری، بیباکی، غرایز عمیق بقا، اجتماع، تعادل، دگرگونی، کار در سایه و طبیعت وحشی و به ظاهر رام نشدنی آنها مرتبط است. ماه گرگ ممکن است این مناطق را در رابطه شعله دوقلو با درخشش نورانی خود برجسته کند و بینش جدیدی در مورد پویایی و پیچیدگی‌های مشارکت شعله دوقلو ارائه دهد. غریزه عمیق گرگ به طور طبیعی ظاهر می شود، بسیار شبیه به شهود شما. این راهنمایی درونی ما را به جستجو و ارائه عشق، محافظت، امنیت و احساس خانه با همتای شعله دوقلوی خود سوق می دهد. مانند احساس قوی تعلق و یگانگی که در آنچه که برای یکی خوب است، برای دیگری نیز خوب است. 6. تجلی شعله‌های دوقلو و جادوی ماه در سال 2025. ماه گرگ همچنین ممکن است قدرت تجلی شما را افزایش دهد و آن را به زمان ایدئالی برای تنظیم قصد و همچنین افزایش تشریفات جادویی و طلسم‌ها تبدیل کند. انرژی ماه کامل ژانویه ممکن است تلاش‌ها و اهدافی را که در آنجا انجام می‌دهید تقویت کند. سرعت تجلی و موفقیت شما را افزایش می‌دهد. ماه‌ها قدرتی را اضافه کردند که شاید شعله‌های دوقلو برای به ثمر نشستن جلوه‌هایشان نیاز داشتند. 7. قطعنامه‌های شعله دوقلو سال نو 2025. در آغاز سال 2025 بسیاری از شعله‌های دوقلو سنت ایجاد قطعنامه‌های سال نو را آغاز می‌کنند. قول‌هایی که به خود و به یکدیگر می‌دهند تا اهداف مورد نظر خود را محقق کنند. اگرچه بسیاری از ما تلاش می‌کنیم تا به تصمیمات سال نو پایبند باشیم، اما هنوز هم می‌تواند ارزش انجام دادن داشته باشد. به هر حال حتی برای مدت کوتاهی فقط به آنها پایبند باشید. پیشرفت بیشتری برای شما به ارمغان می‌آورد تا اینکه اصلاً آنها را امتحان نکنید. اما با گفتن این احساس می‌کنم که سال 2025 ممکن است آسان‌ترین سال برای شعله دوقلو باشد تا به اهداف و تصمیمات سال نو پایبند باشند. من معتقدم که انگیزه، خرد و قدرت در آنجا وجود دارد. من فکر می کنم که گروه شعله دوقلو در دهه گذشته رشد معنوی تصاعدی را تجربه کرده است. شاید حتی بیشتر از هر مقطع دیگری در تاریخ
درس‌ها سریع و قوی از راه میرسند و هر نسل از روح‌های شعله دوقلو را به شیوه‌هایی که نمی‌توانستند تصور کنند تحت تأثیر قرار می‌دهند. من معتقدم که جامعه شعله دوقلو مصمم‌تر از همیشه هستند تا به جایی که می‌خواهند برسند. پس از اینکه بارها و بارها احساس شکست می‌کنند. پس از سالها سوال در مورد اینکه آیا عشق بی قید و شرط واقعاً قابل دسترسی است یا خیر. پس از احساس ضربه به عقب و عبور از آن، شعله‌های دوقلو حقوق خود را پرداخت کرده اند و اکنون زمان درو کردن پاداش است. بنابراین برخلاف سالهای دیگر شعله دوقلو ممکن است متوجه شود که تصمیم‌های سال نویی که برای سال 2025 اتخاذ می‌کنند از یک مکان آگاهتر با تمایل اساسی‌تر برای جدی گرفتن و موفقیت در چشمانداز نزدیک ایجاد شده اند. و این هم از خوانش مقاله مربوط به آپدیت انرژی ژانویه در سال 2025. خیلی کامل و واضح بود که دیگه نیاز نیست در موردش صحبت کنم. فقط همین رو میدونم که سال 2025 یک سال فوق‌العاده سبکه. سال 2024 سال کارمایی بود و سالی بود که سنگینی‌های زیادی رو همه احساس کردیم. اما سال 2025 به خصوص که هر جا که دیدم همه داشتن طلب صلح، عشق و آرامش میکردن و این انرژی زمانی که جمعی باشه در جهان گسترش پیدا میکنه و باعث اتفاقات عالی‌تر برای همه مردم میشه. به خصوص که در این مسیر چقدر خوبه که ماها که در مسیر شعله‌های دوقلو هستیم نوری باشیم در زندگی دیگران و برای مسیر دیگران. قول خبر خوب رو بهتون داده بودم. خبر خوب رو بدم. اونم این که از طریق یکی از دوستان عزیزی که در مسیر شعله‌های دوقلو هستن متوجه شدم، بهم گفتن که تعدادی از عزیزانی که در مسیر شعله‌های دوقلو هستن ارتباطشون با شعله دوقلوشون برقرار شده، پیام یا تماس از شعله دوقلوشون دریافت کردن. عزیزی بوده که 25 سال جدایی داشته و هر دو حتی ازدواج کرده بودن، اما الان توی مسیری هستن که دارن نزدیک میشن به اتحاد و وصال و با هم در ارتباط قرار گرفتن بعد از 25 سال. عزیزی بوده که بعد از 3 سال یا حتی عزیزی که بعد از 5 سال این اتفاق افتاده و عزیزان دیگه که حالا تایمشون رو نمیدونستن اما اعلام کرده بودن که حتی یک عزیزی خودش اصلا در رابطه با مسیر با شعله خودش صحبت کرده بوده. قرار نیست این برای همه باشه ها. عزیزای دلم، خیلی از شما اصلا سوال کرده بودید که رویا قرار شعله ما حتما از مسیر آگاه باشه یا در رابطه با جفت‌های روحی شعله‌های دوقلو اطلاعاتی داشته باشه؟ نه. خیلی از عزیزان زمانی که کارماسوزیشون شروع میشه، مذکرهای الهی، بعد از شروع کارماسوزیشون اون وقت خود به خود توی مسیر یک سری از رهایی ها میافتن و ناخودآگاه کائنات و جهان هستی کمک میکنه که اون عشق الهی درون مذکر متجلی بشه و احساسش نسبت به شعله دوقلوش و مؤنث الهی بیدار بشه. همیشه گفتم، باز هم میگم، مسیرها با هم متفاوته. هر کسی تجربه خاص خودش رو داره، همونطور که هر کسی اثر انگشت مختص به خودش رو داره. عزیزای دلم، این سال رو با عشق شروع کنید. فقط روی خودتون کار کنید. رها باشید. رها کنید شعلتون رو، براش طلب خیر و برکت کنید. هر چقدر که شما رشد کنید، هر چقدر که پاکسازی بیشتری انجام بدید، تمرکزتون به خودتون باشه، روی درون خودتون باشه، قطعاً اتحاد و وصال شما زمان بندیش تغییر میکنه و نزدیکتر میشه. نمیدونم الان چه حسی داری، نمیدونم چه تجربیاتی داشتی
و یا این که داری حتما بنویسید. چیزایی که من تجربه کردم و نوشتم در ماه قبل، هر چیزی که توی ماه قبل تجربه کردید دلم میخواد اتفاقا بنویسید، چون میخوام همه رو بخونم و ببینم کیا تجربیاتشون مشابه همدیگه هست. تجربیاتتون رو حتما بنویسید، زیر همین پست به اشتراک بذارید و اگر درخواستی ویدئویی دارید برام بنویسید. اگر هر احساس قشنگی دارید اونو هم برام بنویسید. ممنونم از کامنت های زیباتون، از عشقی که به هم میدید، از احساس قشنگتون نسبت به من و بهتون میگم که خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.